سلام خدمت همه دوستان. شماره سوم از سری اسکرین کست های ایمکس رو هستم در خدمتتون. بریم سر اصل مطلب. خیلی دارم سعی میکنم که شماره کوتاه‌تر باشه، حالا بین 1 و 2 25 دقیقه اختلاف بود، ببینیم یکی چقدر طول میکشه. تو جلسه اول در مورد کلیات یه سری از مفاهیم خیلی پایه و کلی ایمکس صحبت کردیم. جلسه دوم یه خیلی مختصر در مورد package.dl صحبت کردیم. دیگه به جایی رسیدیم که فکر میکنم وقتش باشه که ادیتور خودمون رو شروع کنیم. من یه ریپو ساختم توی گیتلب به اسم هویج. حالا همجوری هویج اومد تو ذهنم، گفتم بذاره تغییرش بدیم، شد هویج. این ریپو رو از این بعد من ادیتور رو وقتی قسمت به قسمت با هم کامل میکنیم یه برنچ درست میکنم مربوط به اون قسمتی که صحبتش مثلا ساخته شده. بعد مستر همیشه برنچ مستر همیشه آخرین شماره خواهد بود. برای هر شماره هم یه برنچ درست میکنم. من قبل از اینکه شروع به رکورد کردن کنم کلون گرفتم پروژه رو و یه کامیت ساده هم روش زدم که فقط برای فایل لایسنس بودش. حتی من اینم پاک کنم. خب برای شروع یه بد نیست که در مورد پلنمون صحبت کنیم، چه کاره قرار انجام بدیم. این دوتا رو که انجام دادم من، ما برای این قسمت حالا اگه برسیم حتما یه نیاز داریم که یه ستاپ خیلی ساده برای package.dl داشته باشیم که بتونیم پکیجامون رو نصب کنیم. و اگر بازم برسیم یه ستاپ خیلی اولی برای خود ایلیسپ نیاز داریم که بتونیم سریعتر کد ایلیسپ رو بنویسیم، مثلا کد لیسپ بنویسیم که بتونیم ادیتورمون رو سریعتر دیولپ کنیم. خب برای اینکه بریم سریعتر شروع کنیم، برای اینکه پلنم اینه که یه ادیتور درست کنیم که جدا از ایمکس باشه، از ایمکس استفاده بکنه ولی تغییرات و اون کدش با خود ایمکس جدا باشه. یعنی دیگه از فایل دات ایمکس توی کوچه خونگیمون استفاده نکنیم. خب برای همین توی فولدر پروژمون، توی دایرکتوری پروژمون یه فایل میسازم. من بزنین اصلا از اول به خود ایمکس شروع کنم، ایمکس خالی. خب یه ذره فونتا کوچیک است، الان سریع درستش میکنم. برای شروع همون توی پروژه هویج یه فایل میسازم به اسم init.el. خب توی این فایل init.el اول من یه سری چیز رو کپی پیست کنم که برای فونت و اینا هست. خب حالا اصلا مهم نیست بدونین از چی کار میکنم، همجوری فقط صرفا برای فونت. خب الان تو فایل init.el یه سری کد لیسپ داریم، درسته؟ یه فایل دیگه هم درست میکنم به عنوان لانچرمون باشه به اسم همون هویج. اگه یادتون باشه گفتم داش کیو هیچی رو لود نمیکنه و داش ال هم یه فلگیه که یه فایل میگیره و اون فایل رو فقط لود میکنه. خب اسمش هم عوض کنیم به هویج. سیف کنیم، تو هدرسیش رو عوض کنیم. خب الان من اگه هویج رو اجرا کنم، بله الان این اولین و ساده ترین چیزی که برای ادیتور ما نیاز داشتیم و الان این ادیتور خام ماست که فقط یه ایمکس بدون هیچ کانفیگوریشن. یعنی اون دشگیری که ما بهش پاس دادیم حتی کانفیگوریشن دیفالت خود ایمکس رو هم لود نمی کن. خب از اینجا شروع کنیم به ساختن.
دوباره بریم همون فایل دات این دات ایلمون رو باز کنیم. خب الان خیلی خالیه، اینا رو من میذارم بمونه، کامنتشون میکنم این تغییراتو. فقط صرفا من فونت رو به ترمینوس عوض کردم و گفتم که سایزش 20 باشه، فقط واسه اینکه تو اسکرین‌کست‌ها بهتر مشخص بشه. برای شروع ما یه ستاپ خیلی ساده از package.el نیاز داریم که فقط بتونیم باش پکیج نصب کنیم. جلسه قبلی با هم صحبت کردیم که package.el چجوری کار میکنه. من خیلی سریع، البته اجازه بدین یه ایده بهتری من دارم، سیوش کنم. یه دایرکتوری لیب میسازم اینجا که همه یه لایبرری همون توی اون قرار بگیره. بعد دوباره دوباره هویج رو رام میکنم، اما تو بکگراند. خب حالا یه رو رام میکنیم و تو لیست لود پس سارسی هویج لیب. این آدرسی که اینجا میدم آدرس همون دایرکتوری لیبه. الان به صورت خیلی هوشمندانه نیست، یعنی یه استرینگ هاردکود شده است، ولی فعلا لازم نیست نگرانش باشیم. حالا با پیشرفت پروژه یواش یواش اینو کاملش میکنیم. و بعد از این من فکر میکنم اگه اینا رو ببریم توی فانکشنی بهتر باشه. خب اینو میبریم توی لیب screencast.el، اینجا کپی میکنیم، آخرش هم provide screencast.el نمیخواد. الان با این کارهایی که من دارم میکنم ما یه فانکشن تعریف کردیم به اسم اینتراکتیو اسکرین‌کست ستاپ که فقط هر وقت اجراش بکنیم اون فانکشن رو صدا بزنیم فونتمون رو تغییر میده، آماده میشه واسه یه ضبط اسکرین‌کست هامون. بعد برگردیم همینجا، چون الان اون دایرکتوری لیب توی لود پسمون هست من باید بتونم ریکوایرش کنم. درسته. خب اینو اضافه کنیم، کنترل ایکس کنترل ای اوالویتش میکنه و کنترل ایکس کنترل ای دوباره اوالویت میکنه این اکسپرشن رو و ما سکرین کست رو با موفقیت لود کردیم. حالا ببینم فانکشنش رو میتونم کار کنم. سکرین کست خب اسم فانکشن اون اسکرین کست ستاپ بود که با موفقیت ران شد. خب این اینجا باشه، من فقط موقع کامیت کردن کامنتش میکنم که شما اگر خواستین کلون بگیرون و از ادیتور استفاده کنین دیگه فونت هم دیگه اینقدر بزرگ نماشه. اما مرحله بعدی اینه که پکیجمون رو package.el رو ستاپ کنیم. خیلی سریع دوباره تو لیب یه ماژول بسازیم به اسم package.el. جلسه پیش با هم صحبت کردیم میدونین چجوری کار میکنه. من فقط یه چیزی اینجا نیازه که اضافه کنم برای اینکه ما میخواییم پروژمون جدا باشه همه چیش، اون مسیری که پکیج ها نصب میشن هم باید عوض کنیم. درسته؟ برای این کار بهتره که بیاییم یه متغیری وجود داره به اسم پکیج یوزر دایرکتوری یا یه همچین چیزی کنترل اچ وی پکیج یوزر package user dir که اگر داکش رو ببینیم توضیح میده که مربوط به
مسیریه که شما میخواین پکیجاتون تو اون نصب بشه. توی هبیج من فکر میکنم توی دایرکتوری پکیج از مناسب باشه. مرحله بعدی اضافه کردن ملپاه که بازم تو اسکرینکست قبلی دیدین چجوریه. حتی من یه اشتباهی که توی اسکرینکست قبلی کردم و بعدا متوجه شدم این بود که الان دوباره بنویسم متوجه میشین. ملپاه.org/packages. خب یه اشتباهی که کردم این بود که این قسمت رو به صورت لیست نوشتم. اتفاقی که میفته این باید حتما این قسمت باید حتما یه کانز باشه که اون دات اون وسط نشون دهنده یه کانزه. حالا کانز چیه بعدا نمودش صحبت میکنیم، ولی به صورت ساده کانز رو میتونیم به صورت یه پیر ببینیم، یعنی یه جفت ببینیم. خب میشه آیتم اول کانز، نمیشه آیتم دوم کانز. خب ریکوایر کنیم پکیج دات پکیج رو باید اوالویت کنیم. این چیزی که یادم رفت بهتون بگم اینه که set queue مثل assignment تو زبونهای دیگه میمونه. این لیست درسته یه لیسته، ولی یه مقدار لیست عجیب غریبیه. خب کاملا فانکشنال نیست، immutable نیست. بنابراین وقتی شما مثلا الان تو این مثال ما نوشتیم set queue و اون استرینگ رو قرار دادیم توی پکیج داش یوزر داش دی آی آر، انگار مثلا توی زبون برنامه نویسی imperative یه همچین کاری کردیم. خب دقیقا همین کار رو انجام میده set queue. set queue رو هم evaluate کنیم. من هر وقت میگم evaluate کنیم من control x control e رو میزنم که توی همین سشن جاری این مکس هم اجرا بشه و تأثیرش رو بتونیم ببینیم. void package archive archives I guess. خب و یه فانکشنی هم اگه یادتون باشه بود به اسم package initialize که کلن package.el رو بعد از اینکه مقادیرش رو ست کردین initialize میکنه. تا اینجا فکر میکنم ما الان دیگه بتونیم package‌مون رو اینستال کنیم. بله الان میره وصل میشه به ملپا، دوباره content refresh میکنه که لیست پکیج های الپا رو بگیره. تا این لیست پکیج ها رو میگیره من یه توضیح دیگه هم بدم. خیلی از چیزهایی که ما اینجا می نویسیم برای هر شماره موقتیه، یعنی ممکنه تو شماره های دیگه آروم آروم بهترش کنیم. خب خیلی از فانکشن هایی هم که اینجا می بینیم ممکنه حالا من ایگنورشون کنم، ولی به موقعش همه رو با هم در موردش صحبت خواهیم کرد. خب الان که میتونیم دیگه پکیج نصب کنیم فعلا مشکل اولمون حل شده. اما نکته اینجاست که من یه روشی میخوام داشت، یعنی من نمیخوام پکیج منیجرم به حالتی باشه که اگه من فردا روی یه سیستم دیگه این ادیتور رو کلون گرفتم اجراش کردم دوباره بخوام پکیج رو به صورت منوال از اول خودم نصب کنم. میخوام اگر پکیج نبود برای من نصبش کنه. خب اما برای شروع همینقدر کافیه، چون من الان اولین و مهمترین مسئله برام اینه که بتونم ایلیسپ رو راحت تر بنویسم. خب پس وقتمون رو میذاریم بیشتر روی اون محیط توسعه ایلیسپ، یه محیط توسعه خیلی کوچیک که بتونیم باهاش ارتباط برقرار کنیم. خب الان که این ماجرا من تموم کردم، فقط کافیه دوباره به اینیت برگردیم و ریکوایرش کنیم. خب او میگه پیداش نمی کنم. PKG MGR. خب اینجا درست شد. حالا بریم سراغ چیزایی که برای ایلیسپ نیاز داریم.
اولین چیزی که یه سری پکیج هست، من این پکیج ها رو اینجا به صورت اول یه ماژول درست میکنم براش توی همون لیب به اسم elist.el. خب اینجا من اسم پکیج هایی که نیاز داریم و به صورت کامنت میذارم، خب که بعدن که پکیج منیجرمون رو نظر کامل تر کردیم و باهوش تر شد، تونست خودش اتوماتیک پکیج هایی مورد نیاز رو نصب بکنه، اینا رو حالا با اون پکیج منیجر رو هندل کنیم واسه اینکه یادمون باشه. یه لایبری هست به اسم پاردیت یا پردیت، حالا نمیدونم چجور تلفظ میشه، برای منیج کردن پرانتزهای لیسپ. خیلی خیلی اصلا بدون این نمیشه زندگی کرد، واقعا فوق‌العاده است. یه پکیج دیگه پرینفر هست، خب که واسه ادیتورهای مختلف هست، واسه ایمکس هم به اسم پرینفر مود وجود داره، خیلی به کار میاد و ایندنت بیس در واقع. حالا ما خیلی بیسیکش رو با هم میریم جلو. بعد یه نام رینبو دلیمیترز، اگه اشتباه ننوشته باشم، این پکیج هایی که فعلا برای اول کار ما نیاز داریم. provide list. اوکی خب پکیج ها رو نصب کنیم. اول پردیت بگیره، پردیت رو بعد پکیج اینستال. پرینفر مود نداره، خودش داخل اسم لایبریش پرینفره، ولی یه پرینفر مود چیزی که شما بهش دسترس پیدا کنید. من یه نکته دیگه هم اضافه کنم، الان این ایمکس که ما داریم، خب چون هیچ تنظیماتی روش انجام ندادیم خیلی اصلا افیشنت نیست، اصلا حالا واجی درست یادم نمیاد، اصلا خیلی قابل استفاده نیست، مثلا اوتو کامپلیت نداره، خیلی سریع نمیتونیم، یعنی پروداکتیویتی تون نمیتونیم خیلی پروداکتیو باشیم با این ادیتور. ولی خب یواش یواش با هم پیش میریم و اضافه میکنیم تنظیمات مختلف و لایبرری مختلف. و در آخر هم رینبو پکیج اینستال رینبو دلیمیترز، خب این هم نصب کرد. حالا ما یه فانکشن درست میکنیم به اسم لود الیسپ ستاپ مثلا. یکی از چیزایی که خیلی مهمه توی ایلیس اینه که شما همه فانکشناتون باید داک استرینگ داشته باشه و داک استرینگ هم یه استاندارد خاصی دارن. الان چون فعلا ستاپ نکردیم، لینترش به مثلا اذیت نمیکنه ما رو، اذیت که نه، وارنینگ نمیده که بخوایم درستش کنیم، ولی فعلا، ولی باز در صورت من مینویسم. فانکشن اینتراکتیو رو فکر کنم دفعه پیش بهتون گفتم، این فانکشن وقتی توی هر فانکشنی صدا زده بشه اتفاقی که میفته، من الان این فانکشن، این تعریف فانکشن رو ولید کردم به خاطر وجود اینتراکتیو، اگر من alt و x بزنم load elis setup توی لیست فانکشن های من میاد که میتونم با alt و x صداش بزنم. خب و در آخرش هم میسیم elis setup has been done. اوکی حالا برای اینکه فقط ببینیم این سیستممون کار میکنه، ببینیم که من الان دوباره اون فانکشن رو اِوالوییت کردم و با alt و x صداش زدم، ببینیم که اون پایین نوشته elisp setup has been done. اوکی یه نکته دیگه هم هست، اینه که شما ایمکس یه قسمت، یه بافری داره واسه لاگ ها، که تمام لاگ هایی که الان اتفاقاتی که داره توی سیستم شما، توی ایمکس شما اتفاق میفته رو لیست میکنه، مثلا حتی همین مسیجی که من ازش خواستم نمایش بده. این برای دیباگ کردن جای مناسبیه. خب من میخوام که هر وقت مود ایلیسپم، حالا هر مودی میجر مودی که مسئول ایلیسپ ران شد، اون سه تا لایبرری که من اینستال کردم همزمان باش لود. مرحله اول نیاز دارم بدونم که میجر مود من چی هست. همونش که تو جلسه اول در موردش صحبت کردیم، یه کامندی هست، یه فانکشنی هست به اسم describe mode.
توضیح میده الان چه مودهایی در حال اجراست. درسته؟ خب الان من یه سری ماینور مود دارم، میجر مود منم ایلیسپ موده. خب بنابراین من میتونم بیام بگم add hook ایلیسپ مود hook و یه فانکشنی مثلا اسمش رو اینجا بنویسم، خب یه توضیح کوچولویی بدم که اینجا چه اتفاقی افتاد. اد هوک همونجوری که از اسمش مشخصه یه هوک جدیدی رو اینستال میکنه برای شما. این پارامتر اولش باید اسم هوکتون باشه. این سینگل کوت هم همونجوری که با هم صحبت کردیم جلوی اِوالوییت شدن هوک رو میگیره و فقط به مقدارش اشاره میکنه. و پارامتر دومم باید یه فانکشن باشه، یا فانکشن یا لامدا یا هر چیزی. درسته؟ خب من الان باید اینجا یه فانکشن تعریف کنم به اسم setup dash dash elisp. یه حالت کانونشنی وجود داره که وقتی از دو تا دش استفاده میکنین نشون دهنده اینه که این فانکشن واسه این ماژول پرایوته. واقعا پرایوت نیست، ولی فقط واسه خانه، واسه کسی که کد رو میخونه یه جورایی هینته که این چیز پرایوتیه. اتفاقی که توی این فانکشن باید بیفته اینه که من پاردیت رو ریکوایر کنم بر اینفر رو ریکوایر کنم و در آخر هم رینبو. من الان این ستا ماجود رو ریکوایر کردم که لود بشه و کافیه که پرید من رو لود کنم همزمان که بدونم توی چه فانکشن هایی هست. پرید مود اگرس اوکی بله پرید اسم مود پرید پاردید مود هست. پرینفر مود هست به این شکل که مطمئنشم اجرا میشه و در آخر این با دلیمیترز مود. من این فانکشن رو دوباره صدا زدم. الان اتفاقی که میفته تمام هوکای تمام مودهای ایمکس، چه میجر مود چه ماینر مود، یه وقتی شما مود رو تعریف میکنه اون کسی که مود رو نوشته همیشه یه هوک یک یا چند تا هوک هم همراهش تعریف میکنه. این هوک ها چی هست؟ هوک ها کلن هوک توی ایلیسپ این اجازه رو به شما میده که یه کد رو جای مشخصی اجرا بکنید. به صورت دیفالت الان ایلیسپ مود داش هوک من این اسمشو حد زدم. خب عموما استاندارد اینجوریه که وقتی اسم مود شما هرچی هست داش هوک هوک دیفالتیه که به شما میده. اتفاقی که میفته اینه که وقتی شما اد هوک رو روی یه هوک صدا میزنین و یه فانکشن بهش پاس میدین، ایلیسپ ایمکس میاد این فانکشن رو که اینجا مشخص شده رو میذاره توی لیست فانکشن هایی که مرتبط با این هوک هستن. خب و وقتی حالا توی اون لایبرری که دارین ازش استفاده میکنین در این مورد ما ایلیسپ مود، لایبرری ایلیسپ مود، هر وقت ستاپ حالا هوکار میشه هر جا استفاده کرد، ولی این هوک به خصوص جاش بعد از ستاپ شدن ایلیسپ موده. هر وقت ایلیسپ مود اجرا میشه وقتی که کارش تموم شد، نه که بخواد دی اکتیو بشه، ستاپ خودش تموم شد میاد تمام فانکشن هایی که توی این هوک قرار دارن رو صدا میزنه. خب برای مثال اینجوری میتونیم فرض کنیم که هر وقت ایلیسپ مود فعال شد خودش یه سری کار انجام میده، کارش که تموم شد آماده استفاده شد میاد به ترتیب فانکشن هایی که توی این هوک قرار دارن رو صدا میزنه. حالا پس اتفاقی که میفته چیه؟ هر وقت ایلیسپ مود اجرا بشه بعدش این فانکشن ستاپ ایلیسپ ما اجرا میشه که در نهایت میاد یه سری مود رو فعال میکنه. خب من اینو اجرا کنم
مطمئنم که الان کار میکنه. چجوری کار میکنه؟ من با اولیت کردنش الان درست برگردم توی فانکشن های لیسپ. فانکشن ببخشید لیسپ فانکشن فانکشنال لیسپ کلمه‌ای به اسم ریترن ندارن، یعنی کیوردی به اسم ریترن ندارن که بخوان مقداری رو برگردونن. همیشه مثل روبی و حالا یه سری زبان‌های دیگه آخرین اکسپرشنی که اجرا میشه خروجی اون اکسپرشن میشه خروجی فانکشن ما. بنابراین الان این فانکشن هر چی برگردونه میشه خروجی فانکشن ما. من اینجا صدا دادم دیدم درست کار میکنه دیگه، نیازی بهش ندارم. اینم دوباره ستاپ کنم و الان فکر کنم این چی میگن ماژول ایلیسپ ما هم فکر کنم به جایی رسیده که قابل استفاده باشه. خب اسمش من چی گذاشتم دوباره یادم. الان اگر نمیدونم متوجه شدین یا نه، بخاطر اینکه مثلا اوتو کامپلیت و اینا من تو این ایمکس ندارم، همه چی رو نصف تایپ میکنم اینتر میزنم. انقدر عادت کردم به اوتو کامپلیت که بدون اون یه مقدار سخت. حالا تو جلسه بعدی یه سری ستاپ های اولیه رو انجام میدیم، مثل این چیزای ساده مثل همین اوتو کامپلیشن توی مینی بافر. اوکی اسمش لون این لیسپ ستاپ هست. خب برای امتحان کردنش کافیه که ما اینو صدا بزنیم یا فایل ایلیسپ جدید باز کنیم، یا حتی بهتر بجز بریم ببندیم همه چی رو دوباره از اول باز کنیم. هیچ نیازی به این کار نیست، ولی صرف آشنایی. خب لودش کردیم، میگه پیکاجی MNGR رو پیدا نمیکنه. اوکی ببینم مشکلش کجاست. پیکاجی MNGR لیپاجی. اوکی مشکل اینجاست. این مشکل ما اینه که این پروواید اینجا با اسم فایلمون نمیخوره. اسم فایل N نداره توی اسم فایل، ولی توی سیمبولمون داشت. من ببندم. خب حالا الان باید همه چی درست باشه. امتحان کنیم. نکته اینجاست که این اتفاق نیفتاده، یعنی محیط لیستمون درست کار نمی. خب اولین کاری که باید بکنم اینه که تو مسیج ها رو نگاه کنم ببینم توی مسیج ها چیز خاصی به چشم خوره که نه، چون این مسیجی که لاگی که داشتیم وجود داره. پس این فانکشن صدا زده شده همجوری که انتظار داشتیم. من فکر میکنم این فانکشن رو صدا نزده برای اینکه مطمئن شیم. اینجا من یه مسیج میذارم دوباره که اینا رو دوباره صدا زدم. الان اگه یه فایل ایلیس یه جای دیگه باز کنم خب از اسم هوک ما غلط بود، من اسم هوک رو اشتباه حد زدم. ببینم همچین هوکی داریم یا نه. ایلیس مود. خب اوکی اسم هوک رو اشتباه کردم. ایلیس مود هوک نیست، اصلا کلا مودی که رام میکنه درسته اسمش ایلیس مود هست، ولی پرنت مودش در واقع ایمکس لیس موده که باید از هوک اون فکر کنم استفاده کنیم. خب ام
اسم هوک رو تغییر بدیم، ایمکس لیس مود هوک. خب امتحان کنیم. فعلا این رو عوض کردیم. خب فایل اینیت مسیج، اوکی الان اوکی شده، خروجی رو اینجا میتونیم ببینیم. اوکی یعنی برگردیم به لیب ایلیس دادی سرش رو نوشتم. اوکی الان چی میدونم حسبش کنیم. بله پریدم کار میکنم. من آندو کنم. یکی از الان این نمیدونم چقدر ممکنه رنگ ها رو بتونین تشخیص بدین از توی از طریق ویدیو، ولی اگه دقت کنین رنگ پرانتزا تغییر کرده. خب یکی از یعنی فیچری که این رینبو دلیمیترز داره اینه که پرانتزایی که مربوط به همه رو رنگشون به یه شکل در میاره که بشه تشخیص داد. برای مثال منجی پرانتز که اضافه میکنم رنگ پرانتزا با هم مچ میشه. خب حالا این تم دیفالت این ایمکس سفیده، اصلا چش آدم هم نابود میکنه، زیاد قابل تشخیص نیست. به جایی برسیم که بخوایم رنگ رو عوض کنیم. اسم فانکشنش چی بود؟ choose color term. نه color، حالا اسمش یادم نمیاد چی بود. باید نصبش کنم، یادم نم. حالا در هر صورت کالر تم باید جدا، یه قسمت جدا در موردش بذاریم. من باید نصبش کنم جزء، مثلا که جزء لایبرری دیفالتش نیست. اما یه کلیاتی بگم در مورد اینکه پرین پردیت چجوری کار میکنه. الان اگه توجه کنین اینجا این پرانتز برای خود مسیج، این یکی پرانتز برای خود فانکشنه. اگر من این لاین رو حذف کنم خودش اتوماتیک پرانتز فانکشن رو میبره جایی که باید باشه. خب یا اگر من مثلا یه فانکشن درست بکنم، یه فانکشن جدید درست بکنم به هر اسمی و چون یه مسیج الکی اینجا من بذارم، خب بعد تصمیم بگیرم بیام این بالا یه چیز دیگه اضافه کنم، درسته؟ بعد برای اینکه پرانتز رو جا به جا بکنم دیگه لازم نیست بیام پاکش کنم، همون داخل که وای میسم کنترل چپ و راست رو که بزنم خودش پرانتز رو بنا به مثلا کانتکست جابجا میکنه. خب مثلا همچین چیزی. خب الان اینو جابجا کرد، یا مثلا برگردیم اینو جابجا بکنیم و همینطوری. واسه خیلی مده به درد بخوری برای نوشتن این مکس، برای نوشتن لیسپ در کل. حالا ما توی این لیسپ میخوایم ازش استفاده کنیم. الان فکر میکنم خیلی طولانی شد این قسمت، هم دوباره رفت رو 40 دقیقه احتمالا. فکر میکنم برای جلسه کافی باشه. یه ستاپ اولیه درست کردیم، من اینا رو سیف کنم و کامیت کنیم فایل ها رو. برای این جلسه فکر کنم کفایت کنه. برای جلسه بعد یه مقدار ستاپمون رو کامل‌تر می‌کنیم، چه در مورد ایلیسپ، چه در مورد پکیج منیجرمون. هدف اینه که پکیج منیجر بتونه اتوماتیک خودش پکیج نصب کنه. برای ایلیسپ هم فقط کافیه که یه لینتر اضافه بکنیم با یکی دوتا تویک خیلی ساده، مثلا نشون دادن داک، مثلا اتوماتیک داک ها رو نشون بده، حالا یا اوتو کامپلیت مثلا. البته اوتو کامپلیت بازم کمپانی مود میخواد، شاید زود باشه برای این کار، ولی
خیلی برای شروع باید رو پکیج منیجرمون اوتو کامپلیتمون کار بکنیم، مخصوصا اوتو کامپلیت کردن توی مینی بافر و یه سری تویک مثل yes or, مثلا سوالی که جوابش yes no به جای نوشتن yes or no مثلا why or end بنویسیم، از اینجور تویک های ساده فکرمون هم خوب باشه برای جلسه بعدی برای آشنایی بیشتر. بازم طولانی شد و هدفم نرسیدم این دفعه، هم تا جلسه بعدی امیدوارم مفید بوده باشه.